اسکندر ما فکر کردیم میترسی از این. شنیام شنیام میگم. یه پسته فیلم نگرفتم. سلام. فردا پسته میاد پیش اسکندر 5 روز میمونه. الان اسکندر اونجا بود پیش پسته. نکن دیگه. خوش دوستش داری؟ نکن. و اینجوری میکنه یعنی داره بالا میاره، یعنی خیلی دوستش دارم. احساس محبت میکنه. کچل نکن دیگه، برو بابا.